سلام دوستان، به باغ هنر خوش اومدین. توی این ویدیو قراره که ماندالای دشت گل رو با هم دیگه ادامه بدیم و من الان ابتدای رج 76 هستم. خب ببینید، میام گوشه یه کارم رو در نظر میگیرم و چند رج پایین تر نخم رو متصل میکنم. این رج اولم که زرد رنگ هست، این رج دومم و این هم رج سومم. اینها رو رها میکنم، میام یک رج پایین تر نخ رو متصل میکنم. ببینید اگر بافت رو بکشم مشخص میشه. اولین پایه ذرتی که بافتم کنارش یک پایه هستش. ببینید گندمی این پایه این بخش هستش. من قلاب رو میبرم اینجا و نخ رو متصل میکنم. قراره که پایه دوبل ببافم، پس به جای پایه اول میام 4 تا دونه زنجیره میزنم. و در ادامه پایه دوبل میبافم به صورت نیمه. پس دوبار نخ میگیرم روی قلاب، وارد این بخش میشم، مجدد نخ میگیرم. 2 تا یکی و 2 تا یکی. گفتم که میخوام نیمه باشه دیگه، پس تکمیلش نمی کنم. باز هم یک پایه دوبل نیمه. خب وقتی که تعداد حلقه های روی قلاب شد 3 تا، اینها رو با هم دیگه یکی میکنم. حالا میام اینجا برای بافتن پایه های بلند. ببینید پایه ذرتی که اینجا دارم رها میکنم، میام رج بالاتر این پایه رو در نظر میگیرم و از این بخش شروع میکنم به بافتن پایه بلند. نخ میگیرم روی قلاب دوستان وسط پایه ذرتی. ببینید قلاب رو میبرم داخل، مجدد نخ میگیرم و یک پایه بلند میبافم. حالا میام فاصله بین 2 تا پایه ذرتی رو میبافم، باز هم یک پایه بلند وسط پایه ذرتی و فاصله بین پایه ذرتی ها. باز وسط پایه ذرتی و ببینید اینجا کنار پایه ذرتی که رجع بالاتر هستش، توی این بخش باز هم یک پایه میبافم. خب حالا میام رجع بالاتر. ببینید باز هم وسط این پایه ذرتی، حد فاصله بین 2 تا پایه، باز وسط پایه ذرتی، فاصله بین 2 تا پایه، باز وسط پایه ذرتی و اینجا کنار پایه ذرتی که رجع بالاتر هستش. خب بافت رو به همین ترتیب دوستان ادامه میدم تا برسم به قسمت وسط این بخش. خب من بافتم رو ادامه دادم تا این قسمت. ببینید دوستان من توی هر بخش تقریبا 6 تا دونه پایه بافتم دیگه. بعد از این گلبرگی که اینجا بافته شد 1 2 3 4 5 و 6 اومدم یک رج بالاتر، 1 2 3 4 5 و 6 باز اومدم یک رج بالاتر، 2 4 6 به همین ترتیب بافت رو ادامه دادم. و اگر که درست بافته باشم تا اینجا، چون 8 قسمت بوده 48 تا باید پایه داشته باشم. ببینید تا اینجا 1 قسمت، 2 قسمت، 3 قسمت، 4 قسمت، 5 6 7 8 8 6 تا میشه 48 تا. پس تا اینجا من 48 تا پایه رو بافتم. میام این قسمت بالای بافتم وسط پایه ذرتی، یک دونه پایه میبافم و حد فاصله بین 2 تا پایه یک پایه میبافم. خب 48 تا بافته بودم، با این 2 تا شد 50 تا پایه. 50 تا پایه که بافتم میرسم به قسمت مرکزی کارم که اینجا رو میخوام یک گوشه برای کارم درست بکنم. ببینید 3 تا پایه ذرتی بود دیگه، پایه وسط قلاب رو میبرم داخلش، یه پایه بلند میبافم و همینجا دومین پایه بلند رو هم میبافم. 2 تا دونه زنجیره میزنم و بعد باز هم همینجا 2 تا پایه بلند میبافم. این شد قسمت میانی کارم که میخوام گوشه درست بکنم و بعد این سمت رو دقیقا مثل این بخش قراره که ادامه بدم. یعنی اینکه میام ببینید حد فاصله 2 تا ذرتی یک پایه میبافم و داخل این ذرتی یک پایه. حالا میام یک رج پایین تر. ببینید از کنار این پایه ذرتی شروع میکنم. اینجا یک پایه، وسط ذرتی یک پایه و باز هم
توی این فاصله ها پایه می بافم. این نخا رو هم که دیگه خودتون بهتر میدونید قرار هستش لایه بافت پنهان کنیم. خب ببینید من اینجا 1 2 3 4 5 و 6 تا پایه بافتم. حالا میام یک رج پایین‌تر و دقیقاً از این بخش شروع میکنم به بافتن. خب این کار رو تکرار میکنم تا برسم به این بخش کار و بیام توضیحش رو بدم. خب دوستان من این بخش رو بافتم. حالا رسیدم به قسمت انتهایی این بافتم. ببینید باز هم میام با این رج زرد رنگ کاری ندارم، با رج پایین ترش همینطور و با این رج آبی رنگ هم کاری ندارم. میام کنار این ذرتی که توی این بخش هستش یک پایه هستش. ببینید اینجا قلاب رو میبرم داخل، نخ میگیرم و قراره که پایه دوبل نیمه ببافم. پس 2 بار نخ میگیرم روی قلاب، وارد این فضا میشم و 2 تا یکی 2 تا یکی باز هم تکرار میکنم و تکرار. خب الان 4 تا حلقه روی قلاب دارم. 3 تا رو که الان بافتم، یکیش هم به این دلیل هستش که نخ من قبل این مرحله اومده در اصل. حالا این 4 تا رو با هم دیگه یکی میکنم و سفتش میکنم و نخم رو کات میکنم. توی 4 گوشه کار این بافت رو که انجام بدیم میرسیم به انتهای رج 76. خب بریم سراغ بافتن رج 77. برای بافتن این رج لازمه که من نخم رو متصل بکنم از اولین پایه بلندی که رج قبل بافته بودم. دوستان دقت بکنید که با این گلبرگ اینجا کاری ندارم و اولین پایه بلندی که توی رج قبل بافته شده و پایه هایی که قرار اینجا ببافم پایه متوسط برجسته از روی یا برجسته از جلو هستش. پس برای اتصال قلاب رو میبرم زیر پایم و متصلش میکنم نخم رو. چون پایه هم پایه متوسط هستش، به جای پایه اول من قراره که 2 تا دونه زنجیره بزنم و میام پایه های بعدی رو باز هم به صورت پایه متوسط برجسته از جلو میبافم. تک تک پایه های همچین بافتی روشون باید زده بشه تا اینکه من برسم به قسمت وسط این بافتم که در اصل گوشه جدید کار من هست. خب من بافتم رو انجام دادم دوستان. ما اینجا 52 تا پایه بلند داشتیم و حالا من روی تک تکشون پایه متوسط زدم. یعنی اینجا باید 52 تا پایه بافته باشم تا برسم به این قسمت بافتم. اینجا نیازی به هیچ پایه اضافی نیست، فقط میام 2 تا دونه زنجیره میزنم و میام قسمت بعدی بافت رو میبافم به همین ترتیب و باز هم اینجا روی تک تک پایه هایی که اینجا دارم یک پایه متوسط برجسته از جلو میبافم. خب من این بخش کار رو هم بافتم، رسیدم به انتهای این قسمتی که با رنگ صورتی بافتم. باز اینجا هم 52 تا پایه دارم و در اصل نخم رو سفت میکنم، کات میکنم و میشه پایان رج 77. خب دوستان قرار هستش که رج 78 رو با هم دیگه تمرین بکنیم. منتها قبلش من میخوام که چند تا مطلب رو یادآوری بکنم. یکی این که دوستان عزیزی که تازه با باغ هنر آشنا شدن میتونن از زیر همین ویدئو با زدن دکمه سابسکرایب یا دکمه عضو کانال باغ هنر بشن و با زدن اون علامت زنگ کناریش یوتیوب جدیدترین آموزش‌های این کانال رو بهشون پیشنهاد میده. مطلب بعدی این که دوستانی که دنبال آموزش‌های مشابه هستن یا قسمت‌های مختلف یک آموزش رو میخوان ببینن و حالا به هر دلیلی توی کانال پیداش نمی‌کنن، میتونن از صفحه اصلی کانال وارد قسمت پلیلیست یا فهرست‌های پخش بشن و اونجا خب یک سری آموزش هستش که لیست شده، وارد قسمتی که میخوان بشن و به آموزش‌های مشابهش دسترسی داشته باشن. و مطلب بعدی این که دوستان عزیزی که تمایل دارین این آموزش ها ادامه دار باشه، حتما با لایک کردن و با کامنت گذاشتن از باغ هنر حمایت کنید. و مطلب مهمتر این که حتما ویدیوها رو روی یوتیوب تماشا بکنید، برای اینکه اگر ویدیویی باش تایم مناسبی روی یوتیوب به دست نیاره، یوتیوب اون آموزش رو غیر مفید تشخیص میده و این باعث افت کانال میشه که در این صورت انگیزه ادامه دادن باغ هنر یه مقداری کم رنگ میشه. و مرسی از دوستانی که این مسائل رو رعایت میکنن.
و اگر هم سوالی در رابطه با هر کدوم از آموزش‌ها داشتید زیر ویدیوی مربوطه برام کامنت بذارید، حتما پاسخ میدم. دوستان اگر پاسخی ندادم یک دلیل بیشتر نمیتونه داشته باشه و اون این هستش که من کامنت شما رو ندیدم، یعنی یا زیر کامنت یکی از دوستان به اشتباه کامنت گذاشتید یا به هر دلیل دیگه من این کامنت رو ندیدم. میتونید برای من تکرارش بکنید. خب بریم سراغ آموزش رج 78. ببینید برای بافتن این رج باز هم میام توی این بخش، این پایه بلندی که پایه اول من بود توی این قسمت، روی این باید بافت انجام بدم. میام ببینید این رج 77 رو که بافتم یه مقدار میکشم پایین تر، قلاب رو میبرم باز هم زیر پایه بلندی که اینجا داشتم، نخم رو متصل میکنم. پایه‌ای که میخوام ببافم پایه متوسط برجسته از جلو هستش، پس دقیقاً مثل رج قبل نخ رو متصل میکنم و میام روی پایه های بعدی هم پایه متوسط برجسته از جلو میبافم. ببینید من یک بار دیگه دقیق تر نشون بدم. یک مقدار این بافت درجه قبل رو میکشم پایین تر، نخ میگیرم روی قلابم، از این فضا رد میکنم. دوستان از زیر گندمی نه ها، از زیر خود پایه رد میکنم و بافتم رو ادامه میدم. خب به همین ترتیب میبافم. باید 52 تا پایه ببافم تا برسم به قسمت وسط کارم. خب من 52 تا پایه رو بافتم، رسیدم به این قسمت گوشه کارم که 2 تا زنجیره داشتم. باز هم اینجا میام 2 تا دونه زنجیره میزنم و روی قسمت های بعدی هم عین این بافت تکرار میشه، یعنی باز هم پایه متوسط برجسته از جلو میزنم روی تک تک پایه هایی که اینجا وجود داره. خب دوستان من 52 تا پایه هم توی این بخش بافتم. باز هم میام انتهای کار که رسیدم با این گلبرگ پایانی کاری ندارم، نخم رو سفت میکنم و کات میکنم. این بافت رو وقتی که روی 4 گوشه از 4 زل بافتنیم انجام بدم رسیدم به انتهای رج 78.